Assalomu alaykum do'stoni aziz, havodoroni Sonai Rahim Production. Ana imroz hamma kasa ya like shlansi va baraka va famdor qati mezanem imroz safari mo sar mishava. Roh dar safar hamroh aka Abdullojon ина мо тайёр ака Абдулло мондай. Бе бародара файрод кинем ва бояга хад то қагаб зади бародара қати мара файрод накади. Ака Абдулло е бача бача хад ди хад як соат давон ки чива о бача ки султан сафар ҳама чура гирти проект мураҷек ра ки барнома чот табия бародара чо тамом мерем не бес мега аз пир дуо гирифтанам як давлат аз ран шифо гирифтанам як давлат охир ақолиҷон як дуо гирем рӯҳи сафар дорем дарёд нест ҳар вақте ки айхона мебирояд мусулмон мардум ҳатман бояд дуо бигирам хе аст бале меган айсти хонадон ай падар модара имрӯз айсти корхона дуо метем бале холиҷон биё як дуо метемона сафар дорем алҳамдулилла бародарон меган ки сафар чӣ қадар ба ханда ва ба ширин бигзара ҳамон қадар хуб аст бале як дуо ки мо сафар дорем алҳамдулилла амин худованд сафартона бехатар кунад ва барноматона ба нафъ ва ба суди ҷомеа бигардонад тамоми офатҳои арзӣ ва самои анфусон ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رحمتك. خورجان داشت ما جان وقت که ما نیستیم مهمون جلو آمدن کن. اینو ما حتما و اینجا خواهد سلام برسونیم. دمجا می نستیم در ان شاء الله. و چی همین چویکاشون رو خواهد چوی گرم ای طرف گرم. چوی گرم ای طرف گرم. نکی کورگرو ای فرخور. خیر رفتیم. خب خورجان. برادران این سفری ما پختن است سفر همه اینا انشاءالله اینا پختن جابلو جان بابا میگم با هر چی که در غریبی هم باشیم دور ای وطن گرفتن در کار ای پدر و مادر کو پدر مردورا برادران عزیز پدر ما کمتر گفتی همین چیزو خیلی پرش گپ بزنه که اگر اقرات ممکن خیلی پدر حق داره برای همون ناراحت نمیشیم خیلی میدونیم تاجیکستان کو خیلی مایل همه اکه ابلو جان تو پدر ورداشون کویا بر بی راه چند قدر آیو خی راست میگی راه ببینید چند ساعت میریم و چقدر میریم واه چند قدر این 3 ساعت 40 مینوت در راهیم 200 کیلومتر واه سبحان الله خیلی داغو باشه اینا تلفن با فیلم برداشت السلام علیکم سوزیت جان خوبی با اخورتون نکنی همجا در تلفن در زبس کرده سن یا جو سفر برو میرسن برنامه رو در سفر یا دوم امتی حتی اکه عبدالله جانی دور ای وطن گرفتن در کار ای پدر مهربون الله اکبر مایل پدر جان الله نگهبان باشه بچه جان مثلا بود حقم دورگو باشه خب مایل بهترین میشه هر کجای میبرین دعای پدر و مادر گیرین به خدا قسم کو کارتون رونق رشد میوه خلاص یک عبدالله جان انا دوستان عزیز تصمیم ما همراه یک عبدالله جان نیمی سفری ما علاقه گذشت های مسکو برومیم خواستیم یک جای زیبا بده یا نهاری یا ابچه که خوب بکنیم گفتیم همون تاجیکان با سفرمون را دوام دهیم امروز در سفر ما هر کاری که ما میکنیم ان شاءالله پیشنهاد شما میکنیم شاید یک روز در سفر رفتن همین چیزا برای شما در کار شود همین خلاصه که جان بله برادران ایتسکات کسی که در مسکو میدونه ایتسکات برو اومدیم خواستیم که یک جاده گفتی روسا که پریکوسیت کنیم به همون خاطر الحمدلله یک جای موافقی گفتیم همراه ما باشین ما راه در سفر اخیر در گپ میزنم که ما کجا میریم در کجا قرار میگیریم بله با کیها ما را پیشواز میگیرن این خیل حالت ها برادر یک میشوه لک برای برادرای تاجیک میشوه ان شاء الله تماشا کنیم با صبر تا آخر برنامه چی بخرید اینجا رفتیم چیزای با مزه مادر یک زنگ نمیزنه در آواز شیرین جانم یک دوش گیریم اخی راست میگید که خود از پدر دعا گفتم یک مادر یک دعا السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته بچه‌های عزیز مهربان شیرین زهرا رفتی بچه‌ها صوتی سلام کردن خوبه الحمدلله چجا شما چه خیلی خوبه تنجه شکر الله شکر ما گفتم که چجا سفر میکنیم سفر داریم که یا دعا بده
بچه جان همیشه شما دامتون داد از سر جای نماز خدا جان گفتم سفر رو به خطر شود آمین کجای سفر داشته باشین سال بریم سلامت بریم به گردنی برم به بیانی بسته پروردگار دشمنا زیری پاش و دوستا فرایما شو و الله عیره و نگهبان تو شو بچه جان آمین پروردگار خاک بگیره زر بگردیم آمین خدای بزرگوار کجای به سال بریم سلامت بگوین الله اکبر من باشه جون خیر احتیاط خدا جان کنید نگهبان تو شو پروردگار هزار احمد خب من باشه جون خیر دوستان عزیز یک چیز در یادم اومد که خیلی برادر در گپ زدیم یک روز ویدیو عباس قلبی را تماشا کردم یک کس دوم میته میگه که این یک سم نمیشه میگه 10 سم دوم میگه خیلی یک سم میگه قسم به نام خدا میگه یک سم در دوم میته میگه تولی پیش بزرگ کراتش میگه این زیاده دیگه نخستین پدر و مادر که یگان مال دنیا بله توی گپور نداده همه قدمات میتیه که دعوای موسی علیه السلام در مشیقت خداوند دیدین سنی پیامبره که مثلا نخستین پیامبره که از قبل پرده صحبت میکرد این موسی علیه السلام بود یک روز خدا همراه الله صحبت کرده خدا میگه که موسی اکنون از این جانب پس احتیاط شو در گپ‌ها در سخن‌ها در رفتار و کردار موسی علیه السلام حیران میشه میگه برای چی خدا میگه که تا این جانب میگه مادرت زنده بود دعا میکرد که خدایا من میدونم که فرزند من با شما با تو هم صحبت میشود یکی در گفتارش در رفتارش در کردارش یگان خطاگی باشه او را ببخش اکنون که مادرت گذشت میگه نیست نفره که دعا کنه نخستین این پدر مادر که به یگان پول به یگان مال دنیا فقط فرزند چی میگه دعا میکنه اکه عبدالله جان این علاقه معلوم شده سه کجا میری انا که کالوش که اوبلاست معلوم شد لیکن از این نمیدونیم کدوم رایون شای فقط نویگاتور میدونه همین قرایانات در همین کالوشکی اوبلاست داخل بله اینا هم از در کالوشکی اوبلاست داخل میشوه لیکن از این خیلی میبینیم خیلی برادرها با تا آخر تماشا کنن بفهمه که ما کجا میریم برادرها انشاءالله این نکه رحیم جان این هوای توزه را بی این ارچه را بی این سویه ارچه را بی باور کرد دل من میدونی چی کشیده سر در همین سویه ارچه یک تربوز باشه تربوز مایل اکه عبدالله جانو همین سلوچان اخدون همین قرای دروز اومیم همینجا گرانیت تاجیکستان باشه نه بس نه 150 200 کیلومتر اومده می ای ماست یا هیچ کردیم ها اوه کی ابی این خیلی جودم فقط تربوز در دسته هم تای چنور دا و تای بدلای جور دا تربوز هم کشتیم میزدیم در کودکی دا داری اکه عبدالله جان رنگ هم کودکی بشینه تربوز ببینم چیز میفوره در اون چیز باشه ها اوخه دلم تشکیلش کنه اکه دوری بدیم کجا دیگه تربوز ای مسکو هم دور اومده اکه میگه پول باشه در جنگل شوربا بشه حاج یا ایسوسیش میکنیم تربوزی فرخور پیدا میشه بو مسکو پس نه 10000 متر تا خیلی گپ نزن یا دروغ بگو که در آسمان زمینی باشه اگه تو گفتنی که دروغ مرم خیلی گذشت دیدیش دیدم استوبش که چشمو تبجیق مرا با چشم میکنه بیا ایسوس نگاه که کی سوداگه میدونی ما کیم یا پر نیست فرخور سلامت باشی چیکار کنم خیر چشمو تبجیق از تربوز چه تشکیل میکنه برادرم 1 2 3 بچه باور کردی برادرم نه باور کردی در حقیقت با تشکیل سر میکنی یا نه با تشکیلش نه بس این بچه تربوزه چی خوش تجربه کنم برادرم نه حوزی خیلی تربوز میخوریم با انشالله یا دو خویش دیگه اجرا بکنید دو تای دیگه ای برادرم همین چه اجرا کردم بس یکم باتر دیگه موی کیلویی ما خویشو تا گفتم نگیری خیلی پاپرو بعد میکنیم بیا سویا ده همینجا نگاه کارت چقدر پیدا میشه نگاه یه بچه تو ترس موندیه باور کردی برادرم اینا با جرب خم فرام میتونه اینا در جای ما خاک ایش همین خدمت کی کنیم ما بیا بسم الله الرحمن الرحیم این سویا نمیگذره می ها این افتوا غنیمت های در غریبی یعنی ما این خیلی میکنیم برای کورچه رو توزیع کردن این کورچه 40 کیلومتر اومده گیاه در حقیقت نگی روز این تربوزی فرخوره بشخی بچه این تربوز رو بسوی معرفت میگن یعنی مقصد را آدم با معرفت دیخرا برای نمو بخواب اینه با در جای ما میگن که ای جگر تبخرو اینمی جگری تربوز های کو خب ده کتا تی واین معقول شوی؟ معقول شوی
اگه دهقان خورش نکنی طریق خب ما هزار رحمت رحیم جان باور که هم محیط کیلویی دم گذروند خدا بچه مو بچهش میکم نبیه اینه الحمدلله چیزای وطن انا برادران عزیز انا می همه خوشحالی و خرسندی برای شما جانم برادرها بچه لوبا چیزا تشکیل میکنیم میگن دیل باشه ای چشم کور آب میره بله اینا از ما نرسیدیم ان شاء الله از راه دایم ما راه برا از این سفر در راه در خونه نرسیدیم من خونه برادرتی باید بریم این چیزی هست برای شما فقط لایک دستگیره فراموش نمیکنه که اگر که شما نباشین ما هیچ این برادرها با همین خاطر کسی که حرمت عزت ما را میدونه و مزه ترودا فهم داشته در کامنتر بنویسین یا لایک دریغ ندارین ویدیو را روی یار رفیقتا که توجیک در فدراسیون روسیه این شهر به شهر گشته سه بهترین نوارا را پیشنهاد شما میکنه شاید که یگان گام پس بالام را بخشش برادرها درش تماشا کنین قزقی کار در پیش حالی سرشوی شایا در حقیقتا مزه تربوزی وطن داشته بله تربوزی تاجیکستان سلامت باشین سفر دوام میتیم ان شاء الله میریم رفتیم حقیقتا داره که چهره تاجیکی زمین تاجیکی سلام علیکم سلام دوست السلام علیکم اکش خد سلام یا السلام علیکم واه بچه‌نا انا السلام علیکم خیلی چی نام داری تو تاجیکی میدونی ها خب این برای تو توفه این همه خفی انا میخین گاب میزنی قطعه اکشه по-русски тоже знаешь? Да. Это что? Это сел. Внутренний сел что есть? Вот это. Да. Это крыш, да? молодец. انا دوستان عزیز امروز ما مهمان شدیم انمی خانه برادر انمی نفرایی که میبینین انمی فرزندایی که چهره وطن عزیز برادران خودمان انشاءالله که تصمیم ما 200 کیلومتر اومدن راه با انم خاطر بود که ما یک چیز یک انم حسی وطن دوستی را برای هر یک شما پیشنهاد کنیم. چرا پیشنهاد کنیم دوستان عزیز که شما همه در نوار لایک کامنتر پادرس را فراموش نکنین. نوار بعدی که میشوه همه میبینه که ما در کدام محیط زندگی میکنیم و برادر تاجیک ما در فدراسیون روسیه چی کار کرد برادرها که با خدا قسم باوری دارم که هر یک غریب بچه که نوار تماشا میکنه اینم دل و جگر رش میشه برای که یکی از گوشه های وطن وارد حساب میشه. اما مرغی در وطن میبینی، گاوی در وطن میبینی، خری در وطن میبینی، تراکتوری در وطن میبینی، در همینجا هست که یا نه؟ بله پیشروی ما وابسته از شما داره به هم خاطر لایک و کامنتر را گفتید همینجون دریغ ندارین. ان شاء الله فردا نوارایی که ما وعده دادیم الحمدلله اومدیم رسیدیم 200 کیلومتر از مسکو کالужская область деревня چیه اینجا اکا город медин اومدیم. ان شاء الله فردا برنامه‌های نو با اینم قطعی جگرمندای یعنی برادر ان شاء الله که سر میکنیم. اینم یکی از فرزندای فرزانه وطن است. سلامت باشه. خیر دوستان عزیز.